بسم الله الرحمن الرحیم. درس را آغاز میکنیم دوستان. درس ما شما در قسمتی از موضوع پروگرام پاورپوینت است. میم در آن نوشته میکنیم پاورپوینت و دیروز اکشن و هایپرلینک و این موضوعات ما شما صحبت کردیم. نیم همین دوستان یک قسمت یک دیزاینر که انتخاب میکنیم و بعد از این دیزاین ما شما را کرییت میکنیم. این دوستان یک قسمت کرییت میسازیم. خب دوستان مثلا ویندوز و در اینجا باش میگیم که مسیو آرندی قلشون خاصبسته انتر و میایم این قسمت ما شما انتخاب کردم میاریمش بالاتر. از این قسمت هم بالاترش میکنیم. میایم از قسمت کنترل دی ایش میایم انتخاب میکنیم به نام چیم ورد. اینش نوشته میکنیم به نام چیم به نام اکسل. اینش نوشته میکنیم به نام چیم به نام اکسس. اینش نوشته میکنیم به نام چیم ون نوت به نام ون نوت. خب دوستان حالا ما شما در قسمت موضوع انسرت به نام هیدر و فوتر است. اینجا کلیک میکنیم. خب در هیدرش چی بیایم؟ اول میایم در این قسمت اگر بگیم در فوترش این فوتر خیلی تیک مارک میکنیم. اگر هر چیز نوشته میکنیم من میگم در فوتر باید یک چیز بیایم. در زیر ورقی نوشته شما به نام چیم ارنج بای جهان زد. اینا ارنج بای جهان زد. صحیح است. جهان چی؟ جهان زد. و بعد باش میایم اپلای تو آل. سر کلش تطبیق میشه. میبینی؟ در کل صفحات ارنج بای جهان زد. صحیح است. پس میایم براش میگیم که بیا براش بگو در ایدر فوتر رو نمیخوایم. سلاید نمبر باید بیا. اوکیش اپلای تو آل. این شماره 1 3 2 3 4 5 کلش چی میشن؟ ترتیب میشن. باز میایم در قسمت سلاید نمبر نبیم. دیت اند تایم بیا. دیت اند تایم با کدام شکل؟ آپدیت اتوماتیکلی اتومات آپدیت شده برای هر دفعه که بازش کرده میره یا میگم نه اتومات آپدیت نشه. اینی یک تاریخ خاص اینجا بیا. اپلای تو آل. سر کلش چی میاد؟ تاریخ میاد. و دیگه براش میگیم که بیا در قسمت اینو ما شما چی میگیم دوستان؟ وسو میکنیم. صحیح است. دیت اند تایم میگیم نباشد. در سلاید نمبر اونم میگیم دون شو آن تایتل سلاید. تایتل سلاید باید نشان داده نشه. اون تایتل سلاید ها بخی هیچ چیز نمیباشه. یعنی چیزی که هیدر فوتر که تو میگید اینجا نباشه. دیگه در این قسمت اگر در نوت اند هید اوت میایم دوستان در اینجا باز هیدر هم هست. یعنی اون موضوعاتش همون یک چیز است اما اینجا باز هیدر میاد. در هیدر چی بیاد؟ میگم در هیدر برای کلش بیاد. در کلش نوشته شود اطلس. هیدر یعنی سرورقی یعنی در بالای صفحه. اطلس اکادمیک چی دوستان؟ سنتر. و بعد میگیمش اپلای تو آل. نامت داود از اینجا نه از اینجا باید استفاده کنیم. آل سلاید نمبر اپلای کنیم. چرا؟ کنترل دی این دینی کنیم. میبینی بسیار خفیف میاد. متوجه هستین؟ نه دینی جاسته جایش این اینجا سه است. میبینی؟ بسیار نازک اونجا خیره میاد. یعنی کل از یا کار میکنه. مثلا اگه بگیم که نه اینو اون طرف کنیم در هیدر اگه بیم برش نوشته کنیم اینجا برش بگیم که مثلا به نام اطلس ببینیم بسیار خیره میاد. این جای از بسیار به شکل خیره این قسمتاش میاد. هدف شکل دیگه نه. دیگه از ورد آرت دوستان. ورد آرت دوستان اگر در بالا ما شما بیایم در قسمت اسلاید خالی بگیریم در اینجا ورد آرت میپرتیم. این دیزاینی است که تیار جور شده است. یعنی با مو دیزاین ترتیب شده. مثلا نوشته میکنیمش in the name of Allah. in the name of چی؟ الله. این قسمت ترتیب شد. میایم در منوی انسرت. دیگه است سلاید نمبر اینجا هسته. پارت سلاید نمبر بازم اون گپ اومد. اینا میگم اپلای تو آلش که سر کلش باید تدبیر شو. این دینی کنجک است میبینی؟ یک و 5 اینیاش مکمل میاد. دیگه آبجکت هاست. برو آبجکت بیار. از یک جای دیگه از کجا بیارم؟ از بیت مپ برو بیار. از پینت است. یعنی بیا از قسمت یک آبجکت بگی. مثلا اینجا بیار در این قسمت درش بگو که یک شب میتیم به این شکل. صحیح است نه؟ یک شب بساز مثلا. و بیا اینو برش یک رنگ میتی. یک کلوز که تیار اینجا آمد. فهمی تو به قسمت. اینا میدون که از این قسمت شما خورد و بزرگش کنیم نه. هر کدام شب رسم میکنیم. از هر آبجکتی که میگیرین بیت مپ باشه از ورد میارین از هر جا که میارین create from file میرن از فایلاتون میارین مثلا این اکسس بیاردن اینجا میبینی این سورسش آمده. صحیح است. خب دیگه موضوع است اکویشن. اگر فرمولای ریاضی کارتون بود در ورد که بوده اینجا مثلا کلیکش کنین در این قسمت میاد اون شما فرمولای ریاضی که داره از این قسمت اون ادیت میکنین. کدام مثلا موضوع دیگه کار است مثلا فانکشن های دیگه کار است اینیای دیگه کار است کلش این قسمت میشه. صحیح است. دیگه میایم در قسمت منوی انسرت. دیگه سمبل داریم. چرا فعال نیست؟ خب وقتی که ما شما یک تکست باکس داشته باشیم فعال میشه. کدام سمبل کار است؟ بیا در قسمت این سمبل کار است. بلوزش که فهمیدین؟ در واقع کدام سمبل کارتون میشه شما باید یک تکست باکس رسم کنین. بعد از اون باز تکست باکس رسم کردین باز اینو پرتین.
لوکیشن یاره کنیم ساسان بود آنه موبایل نمو کنش نمیجا هسته باشه دیگه کار نکرد اینجا این قسمت یعنی بخرش کلیک کن و بعدم اسپیس یا بیاد این قسمت این تو با اینجا برگو سمبول پارت لوکیشن اون وار گپایی که هسته کلش از قسمت ترتیب میشه مثلا این چلی پاره انسرتش کو کلوزش کو فهمید تو به قسمت دیگه هست ویدیو بریم ویدیو پرتیم مثلا این بالا دیدین اسلاید میپرتیم نیو اسلاید این اسلاید خالی من میگم بیا یک ویدیو پرتی این آنلاین میپرتی یا از خود کامپیوتر میپرتی من میگم از خود کامپیوتر میپرتم این ویندو مثلا لیتر 8 ویندوز میپرتم نه صحیح است کراپشن کدام میتونه نه یا کما که ویدیو رو خورد این صحیح است این قدرش نشون میده خلاص نمیگم کنترل زدش کنم که صحیح است یا رقم میفهمین در شب جورش کنه نظر به شب اینه صحیح است دیگه باز بعد از اینکه باز وقتی که ویو کردیم اینا از ویدیو نه بیاین این طرفا سعی کن سر ویدیو کردیم اسپیس بزن اینجا بریم باز بیاین پلیش کنیم نه فهمید تو به قسمت اونم شما میگم که اینجا ترتیبش کنیم شما مکمل پس میایم به شکل پرینت لیاوت میاریمش اینجا کلیک کنیم پس به شکل پرینت لیاوت میاد دیزاینش هست آنلاین ویدیو میتونید انداختن و این ویدیویی که ما اینجا انداختیم اینجا هست فرماتایش دیزاینش هر رقم دیزاینی که براش میگیم پلی چه رقم شوه میگم یک کار شوه که آن کلیک نه وقتی سرش کمی رفتم اتومات پلی شوه سعی کنم من این بالا هستم ما وقتی که ریت میزنم سعی کنم کمی سرش میرسم خودش پلی میشه فهمیدی پلی است اسکیپ بزنید فهمید تو به قسمت دیگه ما شما ادیو داریم اتومات برو ادیو اینا آنلاین میری ادیو آن مای پی سی از خود کامپیوترت بری یا اینجا دیگه هست ریکارد ادیو اگر خودت کدام خواندن میخونی اینو کلیک کن ملام بدش مثلا ملام اف یا به هر نام که هست این سرخه که بزن دیگه اون هر خواندنی که میخونی دیگه بخون ثبت کرده رئیس پوش بکنی پس میگیمش کنسل دیگه اون ادیو میریم از خود پی سی خود این از خود پی سی میریم از هر جایی که میاریم فهمیدین نه اون از هر جایی که میاریم شما میتونید که از هر جایی که موزیک داریم موزیکاتون رو اینجا انتخاب میکنید در جایی که هست این موزیکی که اینجا آوردیم میگم که پلی این بک‌گراند شوه وقتی که پلیش میکنه خودش پلی میکنه فهمیدین اینی بود منوی چی؟ منوی انسرت صحیح است باز انشالله ما شما بعدا بخیر منوی چی رو میشه شروع کنیم دیزاینر دمی هفته بخیر خلاص میشه شنبه بخیر سر اکسل